به انتهای رج 28 مون که رسیدیم، دقیقا اینجا یه دونه پای کوتاه رو که میزنیم. الان باید فصل کنیم ما به این پای کوتاه ابتدای کار با 3 زنجیره. خب من چون میخوام از ابتدای این 3 زنجیره کار رج بعدم شروع کنم، با یه پای بلند به جای اون 3 زنجیره وصل میکنم به اون پای کوتاه ابتدای کار. اینطوری میبینید اول اون فضای 3 زنجیره‌ای به اصطلاح قرار میگیریم و میتونیم بافتمون رو از اینجا شروع کنیم. این هم از رج 28 مون. خب برای شروع رج 29 داخل همین فضا من باید 5 تا بافت کلاستر برم که هر کدوم 2 تا پای بلند داره. خب اولی رو 3 تا زنجیره زدم، بعد یه پای بلند دیگه، این 2 تا یکی میشه. این اولین کلاستر بود. حالا این دومین کلاستر یعنی 2 تا پای بلند نیمه میبافیم، در انتها 3 تا رو با هم یکی میکنیم. این شد 2 تا. سومی این یه بافت پای بلند نیمه، اینم دومین پای بلند نیمه، 3 تا رو یکی میکنیم. 2 تا دیگه به همین منوال تو همین فضا میزنیم. پس اینجا ما تو این فضایی که داشتیم 5 تا بافت کلاستر رفتیم. اینم پنجمی. خب بعد از اون میام یه دونه زنجیره میزنم و داخل این بافت پایه رج قبلی یه بافت پایه دیگه انجام میدم، یعنی 2 تا پایه بلند، یه دونه زنجیره و 2 تا پایه بلند. یه دونه و این هم دومی. خب الان اینجا 2 تا زنجیره میزنیم داخل فضای یه دونه پای کوتاه، روی 3 تا پای کوتاه رج قبلی هم 3 تا پای کوتاه دیگه میزنیم، یه دونم داخل این فضا، یعنی کلا 5 تا پای کوتاه، یعنی 3 تا پای کوتاه رج قبل شد 5 تا پای کوتاه اینجا. حالا 2 تا زنجیره میام داخل این فضایی که روبرو دارم 2 تا پای بلند میزنم، یه زنجیره، دوباره 2 تا پای، یه بافت پایه انجام میدم، 2 تا پای بلند به این صورت. اینجا بدون اینکه کاری انجام بدم دوباره میام تو بافت بعدی، یعنی روی بافت پایه رج قبل یه بافت پایه دیگه میزنم، یعنی 2 تا پای بلند، یه زنجیره و 2 تا پای بلند به این صورت میزنیم. خب حالا دوباره الان اینجا رسیدیم به اون 3 تا پای کوتاهی که اون وسط داریم، این باید بشه 5 تا. 2 تا زنجیره میزنم، یه دونه پای کوتاه تو این فضا، پای کوتاه تو این فضا میزنم، یه دونه پای کوتاه هم روی اون 3 تا پای کوتاه ها میزنم، پای کوتاه پنجم رو هم داخل فضای 2 زنجیره‌ای میزنم. دوباره 2 تا زنجیره میزنیم و یه بافت پایه روی این بافت پایه انجام میدیم. یه زنجیره دیگه، دوباره 2 تا پای بلند دیگه همینجا میزنیم. خب الان رسیدیم دقیقاً به بالای آناناسیمون. تو این فضا ما باید 5 تا کلاستر بریم، یعنی دیگه از اینجا به بعد تکرار میشه. یه دونه بافت کلاستر و به همین ترتیب 5 تا رو که زدیم مثل ابتدای کار شروع میکنیم تا انتهای رج میریم. اینم از رج شماره 29 ما. به این صورت که ببینیم کار اینطوری در میاد. خب برای شروع رج 29
ببخشید رج سی همون جایی که هستیم روی اولین کلاسترمون که بودیم یه 3 زنجیره میزنیم حکم یه پایه بلند. روی بقیه کلاسترها هم یه دونه پایه بلند میزنیم، یعنی 5 تا پایه بلند من اینجا الان باید داشته باشم. یعنی روی کلاسترها یه دونه پایه بلند میزنیم، یعنی 5 تا پایه بلند به این صورت. حالا بعد میریم داخل اون فضای یه زنجیره که روی بافت پایه هست، 2 تا پایه کوتاه میزنم، یه زنجیره، دوباره 2 تا پایه کوتاه دیگه، یعنی یه بافت پایه رفتم. دو تا زنجیره میزنم و توی اولین فضایی که جلو رومه یه پای کوتاه، یعنی در واقع اینجا باید اون 5 تا پای کوتاه رج قبل رو بکنم 7 تا. روی تک تک اون پای کوتاه ها یه دونه پای کوتاه میزنیم. بعد تو فضای 2 زنجیره‌ای یه پای کوتاه دیگه میزنم. مجدد اینجا 2 تا زنجیره میزنم و میام داخل فضای یه زنجیره این بافت رج قبل 2 تا پایه بلند میزنم به این صورت. بعد میام تو این فضایی که این میان دارم یه دونه بافت کلاستر 2 پایه بلندی میبافم. خب اینجا هیچ زنجیره‌ای نمیزنم، من به اشتباه زدم اینجا. بعد میام توی فضای بعدی، یعنی روی بافت پایه بعدیمون دوباره 2 تا پایه بلند میزنم. پس 2 تا پایه بلند، یه بافت کلاستر 2 تایی و 2 تا پایه بلند اینجا زدیم. حالا 2 تا زنجیره میزنیم، دوباره یه پایه کوتاه اینجا و روی بقیه پایه کوتاه هم یه دونه پایه کوتاه میزنیم. 4 تا، این 5 تا، این 6 تا، 7می رو هم روی فضای خالیمون میزنیم یه پایه کوتاه. خب الان اینجا 2 تا زنجیره میزنیم و یه بافت پایه دوباره روی بافت پایه رج قبل میریم، یعنی 2 تا پایه بلند، یه زنجیره و 2 تا پایه بلند. دوباره 2 تا پایه بلند دیگر رو هم که زدیم به این صورت. خب الان باید روی اون بافت های کلاستر رج قبل یه دونه پایه بلند بزنیم. دوباره برگشتیم کار رو انگار از ابتدای رج شروع میکنیم. این هم تا انتها میریم از رج شماره 30 ما. خب رج 30 رو که تا انتها بافتیم، برای رج جدیدمون باید کار رو از روی دومین پایه بلندی که داریم شروع کنیم. پس با یه بست باید بریم روی اون. حالا من با یه رنگ دیگه هستم، همونجا باید بافت رو شروع کنم، یعنی از روی دومی یه دونه بافت ذرتی میرم که 5 تا پایه بلند داره، یعنی اولیش رو با 3 زنجیره شروع کردم و یعنی 4 تا پایه بلند دیگه باید اینجا بزنم. بعد میام از روی 3مین زنجیره‌ای که ابتدای کار داشتم قلاب رو وارد میکنم و بافت ذرتیمو تکمیل میکنم به این صورت. یه دونه زنجیره میزنم، دوباره یه زنجیره دیگه میزنم، روی کلاستر بعدی یه پایه بلند، یه بافت ذرتی دیگه میزنم، یعنی 5 تا پایه بلند میزنم، اولی رو به آخری وصل میکنم. 3 تا، 4 تا،
اینم پنجمی. خب قلاب رو از اولی میبرم داخل و حلقه رو میکشم بیرون. یادم هم نمیره انگشتم رو حتما میذارم ما بین پایه ها که برجسته بشه. یه زنجیر آخر رو میزنم، یه زنجیر اضافه هم میزنم. روی کلاستر بعدی هم مجدداً یه دونه بافت ذرتی دیگه میزنم. یعنی در واقع 5 تا کلاستری که رج قبل داشتیم روی اولی و آخریش هیچی نمیزنم. روی 3 تا وسطی های 3 تا بافت ذرتی انجام میدم. اینم سومیش دقیقاً. یه زنجیره میزنم. پس شد 3 تا الان بافت ذرتی روی اون 5 تا. این که میگم کلاستر مال 2 رج قبل بود. رج قبل ما پای بلند داشتیم روی کلاستر. خب بعد زنجیره رو که میزنیم میایم یه بافت پایه، یعنی 2 تا زنجیره زدیم و یه بافت پایه روی بافت پایه رج قبل شروع کردیم. 2 تا پایه بلند، یه زنجیره، 2 تا پایه بلند که ما به این میگفتیم بافت پایه اگه یادتون باشه. به این صورت. حالا 2 تا زنجیره میزنیم. 7 تا پایه کوتاهی که رج قبل داشتیم رو باید بکنیم 5 تا، یعنی اولیش رو رد میکنیم، روی 5 تای بعدیش یه دونه پایه کوتاه میزنیم و آخریش رو هم رها میکنیم. خب 5 تا رو که زدیم یه 2 زنجیره میزنیم، میرسیم به این بافتی که این وسط داشتیم. اگه یادتون باشه 2 تا پای بلند بود، یک کلاستر و 2 تا پای بلند. اینجا باید یه بافت ادغام انجام بدیم. ببینید رو اولین پای بلند یه پای بلند نیمه میزنیم، رو دومین پای بلند هم یه پای بلند نیمه، روی کلاستر هم یه پای بلند نیمه دیگه. بعد این 3 تا نیمه ها رو با هم یکی میکنیم، 2 تا زنجیره میزنیم. خب بعد مجدد حالا باید یه دونه عین همین کار رو دوباره تکرار کنیم. یه بافت پای بلند نیمه روی همون کلاستر و 2 تا پای بلند نیمه دیگه هم روی پای بلندهای دیگه میزنیم و همه رو یکی میکنیم. 2 تا زنجیره میزنیم و به این صورت دوباره میرسیم به اون 7 تا پای کوتاه که باید بشه 5 تا پای کوتاه. یه دونه، این 2 تا، 3 تا، 4 تا، 5 تا زدم و 2 تا زنجیره میزنم و یه بافت پایه باید اینجا انجام بدیم. بافت پایه رو هم میزنیم، یعنی 2 تا پای بلند، یه زنجیره و 2 تا پای بلند. خب به این صورت رسیدیم به 5 تا پای بلند. حالا اینجا باید 2 زنجیره بزنیم، اولین پای بلند رو رد بکنیم و 3 تا پایه ذرتی پشت سر هم میبافیم. این کار رو باید تا انتها ادامه بدیم. تا انتهای رج ادامه میدیم و رج شماره 31 هم به پایان میرسه.